عوض کن. یه چند نفر یه ریم بالا یا بیم. Esta montaña. Ay, pues dice bastante. اینه سخته ها و بعد از چی بعد بیاد همین سوئد میره بس همین ها یکی بدونم گفت سنگلم بیارم نه سنگل رو بعد بسیارم آقا بسیارم دارم بسیارم چی درست کنم ها برم باش بفهمم یا خدا خاصه نکنم یا واشو واشو تو که تفهم ازن تو که خوبی ازش
هم بیشتر وقت نانستی کار کنی هرفشه ای چند دن وقت استویدیم تا 15 یعنی یه 20 روزه یواش یواش نمیشه رای بسیله بوه بدن تا نمیشه هدیه هم کنی؟ بدن من نون نمیخواستی؟ نه؟ نسی؟ نگفتی اصلا حالا شما از فکر شما مزام دسته داره الان بعدا تو قضا برسیم 5 دقیقه آخر ما برسیم شوی داری فاطمه؟ بله بس سناش تو بود یه زنگ زنه چه شده؟ جواب شنان به یه سری زنگ زنه جواب شدم میخوام بیام باقت کار دارم گوی نه نه هر نوری بیدم تو زنگ دارم چی کنی؟ یعنی نیاز اضافه تن نام هستی دارم چه باستم که؟ باید چشه دست رو بشنم یا آخه خدا پرل جمع کنیم؟ پرل جمع کنیم؟ نه یا امروز بکنم خیلی بدی بوده کنم اذیت رو این پره 3 کیلو نه اذیت داری که تو نیستم 3 پره 3 کیلو کنن زمین کنن خانه کنن قارچ شده خاطر این پره دیگه باید زمین چی درخت هست ثمر بیاد اگر امکانات رو رسیم ها داره خیلی چیه میرو این سالم بونانه ما قبل سالم بون آبیاری قطعه‌ای که نمیشه قشنگ هم او کمتر مصرف اون بود ببین گلخونه دیدم قبلا گلخونه دیدم قبلا این گلخونه واسه جات کامرا سنگینه سنگین نشمی
خواهد چه بکنم قشو یا چه زن؟ نگاه شوهر تش نگیرم دیره برم شوهر تش نه سوزم چوره زاکی چوره تاش نشد نه اون یکی که اون رو زیره برداشتم براتو هم نیشتم ادامه دومه تا شونه چه بیا بالا تشش اشو یکی برم واسه کش بزنم پایین از پایین بزنی کشه رو پایین بزن نه خوش بده حاضر بود کلبر یعنی یا؟ پایین چند سواده نامی تنگیر مونیم مونده نبود هیچی خیلی کپزن بقول کن خیلی کپزن او شدن زن جنبه نمید گم شدن زن جمشون کن برم پس کی برم؟ باید اشتای خود میکش
شنگو سنجونی براسته دارم شما؟ آنبانی داری شما؟ فقط ما 4-5 ساله 4-5 سال فقط این اصلا در نشده همه داریم شده بس فقط تقییم فقط تقییم حسابی؟ تو مقیاس تا شوی بخوریم تا شوی بخوریم استراحت کنی یا خورده خسته بگیم با پیار نگیم یعنی کاجایی میارستیم کمچ مو یه نفر بیاره چون مثل خوش بود نه خاطریش همش بگوش رو بود این کار سنگینه خیلی کار داره این باغ 4-5 سالیش که دستش نمیاد این باغ؟ این خرابه این خودی همین خود خواه سر سامون بجره خیلی کار داره بعد اون که بچه ها و این باغ اون سالنی پیدا میکنه که چون نامش آواش دست سختی هم داره بگو کار یه نفر نیسته بگو با هنوال یه 3 نفری خواه ایدی هم بیو ملاقل کم کنم دا خوب چهارتا بسته؟ قسمت خیلی؟
من باید چهار تا نوبسونه بیام. مغازه نزدیک پیاده راه؟ ماشینی بریم؟ نه نزدیکه. 10 دقیقه بیشتر راه نیست. ماشینا بارم که زودتر ها؟ باش شهر پیاده راه یواش یواش رو بیام. باش کامل پیدا؟ سلام. با ماشین هم تو نیست. با ماشین هم چیزی تر بیام. پست نمونه زنگ. صورت من با خود بس. بتابه بیام. Kuro? Abre kuro? Ha? Abre kuro? این صورتش امرات فاطمه کردم یا چیکار با فاطمه داری؟ غلطی انجام ده خواهد کردم خود با خدا خوردی کنم برو الان بر من دیگه چه همش درد انت سری فاطمه کار دارم چیکارش ما داری؟ اجازه بس زینه چیکارش داری؟ تو بی خود چردی کارش تو دارم فقط درد سری بیارو بیارو آتورنه بیارو نه بیا بشی تاخیر برمه بیا بیا بشی کار دارم بیا بشی تو کار دارم بیا بشی شیخ آدم رو بوی تو خود آدم نیستی اینقدر فاطمه بدبخت چردی هنی هنی خیلیش شنیدن بای زن سگینا چرت جیر شفته بدتر رفتی بذار آدم بود. برداری بخو زمان دروزی هم نکن کار ما تر رفتی نار خود و هیچ چی انسان برسی بود. بدین خودی چجور چای مردم بود مسخره سنه برسیدی بهترت نیسته شا بعضا تو بود سنه دواره واقعا آدم بیارزشیه فاطمه پول ندن سر بنیسه شید خدایی نه چیکار فاطمه داری هر ابره کور میخوام رم با کار فاطمه دارو باشی برمت باش به تمام یه خون نومستونی برمت باش کارت بسو تانون سویا رو کارت بسو ده تانون تی دکم سویا رمزش دسته پیس را ده 4-5 تانون سویا بیو بیان میدم چند تا ایسته ای؟ چون بیا کارت بیا کارت بیا درو باز کن کارت بیا کارت دارم درو باز این باش کارت بیا درو باز کارت بیا باشه کارت بیا بدو این چه برمش بدبختی هسته فاطمه وی الان فکر کنده مارا یادهای برم شروع احمق فقط اونو دردسته درست کرسی فاطمه بدبخت
پریس بی چی بی پریس چی کنی ها فاطمه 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 Yeah. فاطمه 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 چی دلش فاطمه رو دید؟ ها؟ آشنا. احمد فاطمه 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 ماشین بیارم